سلام دوستان نازنین، فکت هستم و در این ویدیو با یک مطلب دیگر در کنار شما هستم. امیدوارم در صورت مفید بودن مطالب ویدیوهای من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و با بیان نظرات خود من را در مسیر حقیقت جویی همراهی بفرمایید. همزمانی اعتقاد بر این است که جهان به ما کمک می کند تا از طریق وقایع معناداری که روح‌های ما آنها را درک می کنند هدایت شویم و مسیر زندگی واقعی خود را پیدا کنیم. بزرگترین چالش ما در پذیرش همزمانی قبول آن بدون در نظر گرفتن نتیجه نهایی آن است. این اصطلاح در اصل توسط کارل یونگ ابداع شده است و به وقایعی در زندگی ما اشاره دارد که معنای آن وجود دارد اما نمیتوان درباره‌اش توضیح داد. یک نوع باور نهایی که هیچ چیز به صورت تصادفی وجود ندارد. اولین اتفاق نزدیکی را که در زندگی شما برای شما اتفاق افتاده و از آن به عنوان شانس یاد کرده اید را به خاطر بیاورید. چیزی که به نظر می رسد این است که کاملا تصادفی اتفاق افتاده است. در یک روز و در یک زمان خاص آسمان و زمین و ستارگان در یک راستا قرار می گیرند. افراد مناسب دقیقاً در مکان‌های مناسب و در زمان‌های مناسب قرار داشتند تا دقیقاً کارهای درست را انجام دهند تا آن اتفاق برای شما رقم بخورد. احتمال جمع شدن آن شرایط خاص از نظر شما چقدر است؟ 1 در 1000؟ 1 در میلیون؟ در واقع هرچه آن اتفاق پیچیده‌تر باشد احتمال وقوع آن نیز کمتر است. پس اگر برایتان همچین اتفاقی بیفتد خودتان را بسیار خوششانس خواهید دید. من در ویدیوی سوابق آکاشیک به این موضوع به صورت مختصر اشاره کردم که MTLOها نگهبانان آکاش محسوب می‌شوند و همیشه در تلاش هستند تا پیغام‌هایی را به ما بدهند تا باعث بیداری ما شوند. جهان توسط اعداد به ما کدهایی می‌دهد تا بتواند به عنوان یک نیروی محرک برای بیداری روح ما عمل کند. همچنین همزمانی می‌تواند افراد، مکان‌ها و یا رویدادهایی باشند که می‌بینیم یا مکالمه تصادفی بین رهگذران است که به نظر می‌رسد سوالات درونی ما را برطرف می‌کنند یا شنیدن یک موسیقی خاص در لحظه‌ای که در فکر انجام کاری هستیم. و شاید مجموعه‌ای از اتفاقات که روح ما آنها را جذب می‌کند تا به ما در تکامل آگاهی بالاتر کمک کند. همزمانی چیزی است که می‌تواند در هر زمان توسط شما بدون هیچ گونه هزینه و تلاشی تجربه شود. اما برای به دست آوردن این تجربه باید برای آن مشتاق باشید و آن را باور داشته باشید. اگر آن را باور نکنید، آن را نمی‌بینید. فیلسوف یونان باستان فیثاغورس برای اولین بار این ایده را که همه اعداد دارای ویژگی‌های مختلف ارتعاشی هستند را بیان کرد. از آن زمان علم عددشناسی توسعه یافت. حتی برخی از محققان معتقدند که علم عددشناسی پیش از فیثاغورس بوده و قدمت آن هزاران سال است و این را می‌توانیم در تمامی علائم و علامت‌گذاری‌های سیاسی و فرقا و انجمن‌های مختلف ببینیم. عددشناسی یک سیستم پیشگویی است. طبق علم اعدادشناسی همه چیز مانند تاریخ تولد، نام و مکان برای کشف حقایق پنهان مؤثر هستند. اغلب افراد همزمانی را در اعداد می‌بینند که به آن مقارنه نیز گفته می‌شود و از این اعداد به عنوان اعداد فرشته نام می‌برند. برای یافتن این اعداد و معانی آنها تنها کافی است آن را در اینترنت جستجو کنید. اما در اینجا من در مورد عدد 1 و توالی این عدد به طور مختصر توضیح می‌دهم. وقتی شما شماره 1 را می‌بینید باید روی اعتماد کردن به خود و باور به توانایی‌های خود برای رسیدن به موفقیت کار کنید. شماره 1 عدد بیداری است. مطمئناً تعداد افرادی که بعد از فلش بزرگ خورشیدی این عدد و توالی این عدد را دیدن زیاد شده است. دلیل روشن است. دنیا در حال بیداری است و ما هم بخشی از آن هستیم. اما بیشتر افراد شاهد این موضوع هستند که روح آنها به صورت خودآگاه به دنبال کشف حقیقت است. به شما پیشنهاد می‌کنم ویدیوهای من درباره فلش بزرگ خورشیدی و سوابق آکاشیک را در کانال یوتیوب من تماشا کنید. نگهبان‌های آکاشیک غالباً در پیام‌های خود توالی اعداد را به شما نشان می‌دهند. آنها این کار را از 2 طریق انجام می‌دهند. اول، آنها به طرز نامحسوس در گوش شما زمزمه می‌کنند. بنابراین شما به موقع نگاه می‌کنید و متوجه می‌شوید که ساعت یا شماره تلفن اعداد متوالی را نمایش می‌دهند. MTLOها یا همان فرشتگان اعداد امیدوارند که شما بتوانید مرتباً همین اعداد را مشاهده کنید. به عنوان مثال شما ممکن است مرتباً توالی اعداد 111 را مشاهده کنید و به نظر می‌رسد هر بار که به ساعت نگاه می‌کنید زمان 1 و 11 دقیقه یا 11 و 11 دقیقه باشد. دومین روشی که آنها توالی اعداد معنیدار را به شما نشان می‌دهند این است که مثلا اتومبیلی را در مقابل شما متوقف می‌کنند که دارای شماره پلاک مشخصی است که می‌خواهند شما آن را ببینید.
کسانی که از این پدیده آگاه هستند در خواندن معنی پلاک‌های مختلف و آن اعداد مهارت پیدا می‌کنند. به این ترتیب آنها در واقع پیام‌های مفصلی به شما می‌دهند. در ویدیوی سوابق آکاشیک اشاره کرده بودم که آنها از سوالاتی که پاسخش بله و خیر باشد استقبال نمی‌کنند. از آنها بپرسید چرا و چگونه، چه چیزی می‌خواهید به من بگویید، و آنها خوشبختانه اطلاعات اضافی را برای کمک به رمزگشایی معانی عددی به شما می‌دهند. در عددشناسی 11 عدد استاد است که بیانگر شهود، خلاقیت، نبوغ، اصلاح و تحقق است. 11 نیز در عددشناسی کدی برای خودآگاهی محسوب می‌شود. افرادی که آگاهانه از قدرت جهان بیدار می‌شوند، ساعت 11:11 را روی ساعت، رسید و پلاک مشاهده می‌کنند که ظاهراً در همه جا ظاهر می‌شود. برای کسانی که این توالی اعداد خاص را می‌بینند، این بدان معناست که ما در این سفر توسط روح خود به سمت آگاهی بالاتر هدایت می‌شویم. یکی دیگر از جنبه‌های 11:11 این است که جهان سعی دارد به ما تأکید کند که در مسیر درست قرار گرفته‌ایم. اعداد دیگر به ترتیب کدهای دیگری را ارائه می‌دهند و همینطور ترکیب اعداد مختلف نیز کدها و معانی خود را دارند. بنابراین عددشناسی یک علم محسوب می‌شود و تنها به معانی ساده مختصر نمی‌شود. لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من تماشا بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.